Hello. سلام. We are back in the Jesus series. برگشتیم با یه ویدئوی دیگه درباره زندگی عیسی. And you'll want to be in Mark chapter 9. مرقس باب 9 هستیم، صفحه 1314. And this is when Jesus and his disciples had just got back to Capernaum. اینجا زمانی هستش که عیسی و شاگرداش برگشتن به کفرناهم. So let's read chapter 9 and verses 33 to 34. بیاین باب 9 انجیل مرقس باب‌های 33 و 34 رو بخونیم. سپس به کفرناهم آمدند. هنگامی که در خانه بودند، عیسی از شاگردان پرسید: بین راه درباره چه چیز بحث می‌کردید؟ ایشان خاموش ماندند، زیرا در راه در این باره بحث می‌کردند که کدام یک از آنها بزرگتر است. So they get to the house where they're going to stay. پس میرسن به اون منزلی که قرار بود اونجا بمونن. And the disciples, it said, had been arguing on the way. و گفته شده اینجا که وقتی تو مسیر راه بودن، شاگردا داشتن با هم بحث می‌کردن. Now, whether Jesus had heard their argument or it had been revealed to him through God, حالا یا عیسی شنیده بود که داشتن بحث می‌کردن، یا خدا بهش این قضیه رو آشکار کرده بود که اینا دارن با هم بحث می‌کنن سر چیزی. he asked them what they were arguing about. و بعد عیسی ازشون میپرسه، میگه سر چه چیزی داشتین بحث و گفتگو می‌کردین؟ But it appears like it often does when Jesus asks a question like this, that he already knows the answer. ولی به نظر میرسه که اغلب وقتی عیسی مسیح چنین سوالی رو میپرسه، میدونه جواب چیه. And they're ashamed و اونها خجالت زدن. because they'd been arguing about who was the greatest out of all of them. خجالت زدن چون داشتن با همدیگه بحث میکردن که بین اونا کدوم یکیشون بزرگتر و مقامش بالاتره. And they deep down, they know Jesus wouldn't like this. They're ashamed to tell him. خودشون میدونن عمیقاً که عیسی از چنین چیزی خوشش نمیاد و حتی خجالت زدن که بخوان بگن موضوع بحثشون چی بوده. And this is the first time this is recorded, but it's not the last time they have this argument between themselves. این اولین باریه که درباره چنین بحثی اینجا بر ما ثبت شده، ولی آخرین بار نیست. چندین بار شاگردا سر این موضوع با هم بحث کرده بودن. And it seems to have started after the transfiguration. و به نظر میرسه که این بحثشون بعد از دگرگونی چهره عیسی شروع شد. Remember, Jesus had taken 3 of them, selected 3 to take up to the mountain with him. اگه یادتون باشه عیسی توی قسمتی که چهرش دگرگون شد 3 تا از شاگردهاش رو با خودش برده بود بالای کوه. And then there were some who they left down who weren't able to heal that boy with the mental illness. و بعد یه سری دیگه از شاگرداش، باقی شاگرداش مونده بودن اون پایین کوه و یه سری هاشون حتی نتونستن یه شخصی رو که بیماری روانی داشته رو نجات بدن، نتونستن شفاش بدن. And this seems to have started this argument amongst them that they would say, well, which one of us is the most important? همین قضایا باعث شده بود که بین اینا درگیری به وجود بیاد، بحث به وجود بیاد و همش به هم میگفتن که کدوم یکیمون از اون یکی بزرگتر هستش. Now, if you know anything about Jesus, you know this is completely wrong behavior. اگر عیسی رو بشناسین متوجه میشین که چنین بحثی، چنین موضوعی کاملا اشتباهه و این رفتار غلطی هستش. And Jesus tells them this. عیسی هم همین مورد رو بهشون میگه. Verse 35. آیه 35 رو میخونیم. عیسی بنشست و آن 12 تن را فرا خواند و گفت: هر که میخواهد نخستین باشد باید آخرین و خادم همه باشد. He says to them, you shouldn't be thinking about who is the first or who is the greatest. بهشون داره میگه که نباید به این نگاه کنید، نباید به این فکر کنید که کی اوله، کی مقامش از همه بالاتره. He says the most important person is the person who is at the bottom, who willingly takes that position to serve others. بهشون میگه کسی که از همه اولتر و بالاتر باشه کسی هستش که خودش رو به خادم دیگران تبدیل میکنه. And this is a very important teaching. که این تعلیمی که داره میده واقعا مهمه. And look at verse 36 to 37. آیه 36 تا 37 رو ببینیم. سپس کودکی را برگرفته در میان ایشان قرار داد و در آغوشش کشیده به آنها گفت: هر که چنین کودکی را به نام من بپذیرد مرا پذیرفته است و هر که مرا بپذیرد نه مرا بلکه فرستنده مرا پذیرفته است. So it seems a bit of a strange thing to do, to take a child به نظر کارش عجیب میاد که یک بچه رو میگیره and then say, if you welcome one of these children in my name,
It's like you're welcoming me. و بهشون میگه که اگر یکی از هر کدومتون یکی از این بچه ها رو بپذیرین، مثل این میمونه که انگار من رو پذیرفتین و قبول کردین. What's this all about? یعنی چی این؟ We can actually find out with a little help from Matthew's Gospel. اگر از انجیل متی کمک بگیریم متوجه این قضیه میشیم. We're not going to turn there, but you can read it yourself in Matthew 18 verses 2 to 4. توی متی باب 18 آیات 2 تا 4 این قضیه رو میخونیم. قرار نیست بریم و آیات رو از اونجا بخونیم امروز. And it's the parallel passage to this, telling the same story but with a bit more information. اون قسمت متی باب 18 دقیقاً همین داستان هستش و با یه مقدار جزئیات بیشتر اونجا گفته شده. And there Jesus takes the child and says, unless you all become like little children, you won't enter the kingdom of heaven. توی اون قسمت تو متی توضیح داده که عیسی وقتی اون بچه رو میگیره بهشون میگه که تا وقتی که خودتون مثل این بچه نشین نمیتونید به پادشاهی خدا تبدیل وارد بشین. And he says, whoever humbles himself like a child will be the greatest in the kingdom of heaven. و بهشون میگه که هر کسی که خودش رو مثل یک بچه فروتن کنه و متواضع کنه میتونه وارد پادشاهی خدا بشه. So what does he mean, become like a little child? پس مثل یک بچه شدن یعنی چی؟ Little children usually aren't very humble. They actually are quite selfish. چون بچه‌های کوچیک رو اگر نگاه کنید تواضعی درشون، فروتنی درشون دیده نمیشه. همشون خیلی اتفاقا خودخواه هم هستن. And often everything is about the child. They see themselves as the center of the universe. و خودشون رو مهمترین چیز تو دنیا میدونن بچه‌ها. So Jesus isn't saying become in personality like a child. پس حرف عیسی اینجا به این معنی نیستش که از نظر شخصیتی و ویژگی‌ها شبیه یک بچه کوچیک بشین. He's talking about their position in what you could call the hierarchy of society. بلکه داره در رابطه با جایگاه صحبت میکنه، در مورد اون درجاتی که توی جامعه وجود داره. In this culture, little children, they weren't seen as very important. خب اون موقع توی اون جامعه بچه‌ها رو افراد مهمی نمیدونستن. They weren't invited to the great feast. No one cared about them giving them a high position. مثلا بچه‌ها رو به مهمونی‌ها دعوت نمی‌کردن و معمولاً بچه‌ها رو بهشون یک مقام بالایی نمیدادن بگن این مقام و مرتبهش بالاست. No one cared what a little child thought of them. اصلا کسی براش مهم نبود که یه بچه کوچیک چه فکری در موردشون میکنه. It's saying they weren't thought of as much. They were at the lowest rung of society. و داره میگه که اون موقع توی اون جامعه بچه‌ها مهم نبودن، یه جوری انگار پایین ترین قشر جامعه بودن. And he's saying that's what you need to become like. و داره بهشون میگه که شما هم باید دقیقاً همینطوری بشین. You need to willingly take the least important or the lowest position, the position of a servant. باید خودتون با خواست قلبیتون پایین ترین مقام جامعه رو برای خودتون بگیرید، یعنی خودتون رو خادم دیگران کنید. And that explains why in Mark's gospel he said, whoever welcomes one of these little children in my name welcomes me. اینجا متوجه میشیم که وقتی توی مرقس گفته هر کسی که یکی از این کودکان رو بپذیره انگار من رو پذیرفته، منظورش از این حرف چی بوده؟ He's not talking literally about welcoming a little child. He's talking symbolically about a disciple, the servant. پس واقعا منظورش این نبوده که یک بچه رو قبول کنیم. داره در رابطه با این مقام صحبت میکنه که هر کسی خودش رو به مقام یک بچه برسونه، یعنی اینقدر خودش رو پایین بیاره که خودش رو خادم دیگران کنه. Because in this society, what usually happened was when someone important came, everyone was like, oh please come over, come with us, be with us. چون اون موقع توی اون جامعه معمولا اینجوری بوده که وقتی یک آدم مهمی که می اومده همه اون رو دعوتش میکردن و میگفتن لطفاً بیا پیش ما. And someone who maybe wasn't that important, people would just ignore. They didn't care about having them be with them. کسی هم که مهم نبوده، کسی اهمیتی نمیده که بخواد اون رو دعوت کنه پیش خودش. Jesus is saying, among disciples, there aren't people who are more important and less important. عیسی هم اینجا داره میگه که بین شاگردان، بین ایماندارها کسی نیست که بخواد کمتر یا بیشتر اهمیت داشته باشه یا ارزشش کمتر یا بیشتر باشه. Disciples shouldn't care what the other person does, whether they're a big businessman or a cleaner. و یک شاگرد نباید اهمیت بده به چنین چیزی. فرقی نمیکنه که یه نفر یک بیزنسمن خیلی موفقه یا یه نفری یک شغل فقط معمولی داره توی جامعه.
or whether someone's got a big prominent position in the church or whether they don't. یا کسی مثلا یک جایگاه بالا، یک وظیفه بالایی توی کلیسا داره، یا یه شخص معمولی که کار خاصی توی کلیسا نمیکنه. Jesus says you should be willing to welcome anyone, no matter what position they have in society. عیسی داره میگه که شما باید حاضر باشین که همه آدم‌ها رو قبول کنین و فرقی نمیکنه که جایگاه اجتماعی اون شخص کم باشه یا زیاد باشه. هر شخصی رو باید به طور مساوی باهاش رفتار کنین. Taking all of this together, he's making the point that disciples are equal. پس کلاً عیسی اینطوری داره میگه که تمامی شاگردها با هم برابر هستن. Doesn't matter who we are or where we come from, we see each other as equals. فرقی نمیکنه که چه کسی هستیم، از کجا داریم میایم، همه ما شاگردها باید همدیگر رو، خودمون رو با همدیگه برابر بدونیم. We don't see anyone as beneath us. هیچ کس رو نباید از خودمون کمتر تصور کنیم. We don't say I'll have these important disciples but not those not important disciples. نباید بگیم که اون شاگرد به نظر من مهمتره و فلان شاگرد اهمیتش کمتره. And it is that truth that we should never be arguing who is the most important, who is the greatest. پس این یک حقیقته که هیچ وقت نباید سر این با هم بحث کنیم که کی از بقیه مهمتره یا چه کسی از بقیه بزرگتر و بالاتره. The true disciple willingly makes themselves even less important. They take the servant position. یک ایماندار حقیقی، یک شاگرد حقیقی با خواست قلبی خودش رو پایینتر از بقیه در نظر میگیره و خود به دیگران خدمت میکنه. And this makes one of his disciples ask a question. این قضیه که اینجا عیسی داره میگه باعث میشه که یکی از شاگرداش یه سوال ازش بپرسه. Verse 38. آیه 38 رو میخونیم. یوحنا گفت استاد، شخصی را دیدیم که به نام تو دیو اخراج میکرد، اما چون از ما نبود او را باز داشتیم. So John says, well, we saw someone who was doing healings in your name. یوحنا بهش میگه که ما یه نفر دیدیم که به نام تو داشت شفا میداد. And we told him to stop because he wasn't with us. و جلوشو گرفتیم چون که یکی از ماها نبود. He means he wasn't one of their group, the 12 disciples. منظورش اینه که اون شخص یکی از این 12 تا شاگردا، یکی از این گروه نبوده. John's showing he had a bad attitude. پس اینجا یوحنا داره نشون میده که چقدر رفتارش بد بوده. This person was clearly doing miracles on behalf of Jesus and seemingly succeeding. این آدم کاملا واضحه که داشته از طرف عیسی به نمایندگی از عیسی شفا میداده، این کار رو انجام میداده و حتی موفق هم بوده و تونسته اون فرد رو شفا بده. And there were others apart from the 12 that Jesus gave powers to at different points. علاوه بر اون 12 تا شاگرد، عیسی به دیگران هم این قدرت رو داده بود که بتونن این کارها رو بکنن. So the reason John told him not to was almost like saying, you can't do that, you're not part of us, you're not important enough. پس دلیل این که یوحنا جلوی اون شخص رو گرفته اینه که یعنی داره بهش میگه که تو نمیتونی این کارو بکنی، تو یکی از ما 12 تا نیستی. So it looks like John was one of the ones maybe involved in the argument about who was greater. پس یعنی با این حرف متوجه میشیم که به نظر میرسه که انگار یوحنا یکی از اون شاگردایی بوده که داشته بحث میکرده تو مسیر راه که چه شخصی بزرگتر از بقیه است. And Jesus tells him this is so wrong. عیسی هم در جواب بهش میگه که این رفتار اشتباهه. Verses 39 and 40. آیات 39 و 40. عیسی گفت بازش مدارید، زیرا کسی نمیتواند به نام من معجزه کند و دمی بعد در حق من بد بگوید، زیرا هر که بر ضد ما نیست با ماست. Jesus says, look, don't stop him. No one can do a miracle like that and speak badly against me. پس عیسی بهشون میگه که نباید این کار بکنید، نباید جلوش رو بگیرین. هیچ کسی نمیتونه بر ضد من بد بگه و بعد بخواد معجزه هم بکنه. He's saying this person is with us, they're on our side. و داره میگه که این آدم با ماست، طرف ماست. And then he says something very interesting in verse 41. آیه 41 رو میخونیم، یه چیز جالب میگه. آمین به شما میگویم هر که از آن سبب که به مسیح تعلق دارید حتی جامی آب به نام من به شما بدهد بیگمان بیپاداش نخواهد ماند. He says, even if someone just gives a disciple a cup of water because they belong to Jesus, he will be rewarded. میگه حتی اگر یه شخصی به یکی از شاگردان مسیح حتی یک ظرف یه لیوان آبم بده فقط به این خاطر که شما شاگرد من اینو به من تعلق دارین، همین کار کوچیکش رو پاداشش رو بهش میدم.
He's not just talking about disciples here. فقط هم منظور شاگردان نیستن. He says anyone, even if they're not a believer, if they give a cup of water because you're a disciple, they will be rewarded. در مورد همه داره صحبت میکنه. میگه هر کسی حتی اگر شاگرد مسیح نباشه هم بیاد به یکی از شاگردهای مسیح به این خاطر که اون طرف به عیسی تعلق داره بخواد یه آب بده، عیسی پاداش اون کارش رو میده. He's saying his disciples, anyone who follows him, they represent him. پس داره میگه که شاگردان، هر کسی که عیسی رو دنبال کنه یه جورایی داره عیسی رو به دیگران نشون میده، یه نماینده از عیسی است. And if someone treats a disciple well because they're a disciple of Jesus, it's like they are treating Jesus well. و هر کسی با شاگردان مسیح خوب رفتار کنه به این خاطر که اون شخص دنبال کننده مسیحه، این میمونه که داره با خود مسیح خوب رفتار میکنه. They're showing their respect for Jesus. و با این کار احترامش رو به عیسی نشون میده. But John was doing the opposite of this. He was trying to stop someone. He was not showing respect for this person. ولی یوحنا داشت برخلاف این قضیه رفتار میکرد. داشت جلوی اون شخص رو میگرفت و داره یعنی احترام نمیگذاشت و برخلاف حرف عیسی عمل کرده بود. He wasn't receiving that person like Jesus told them to receive the little children. همونطوری که عیسی گفته بود باید این فرزندان کوچیک رو، این کودکان رو باید بپذیرین، یوحنا این کار نکرده بود. اون شخص رو قبول نکرد. So Jesus says when you treat that other disciple in that way, it's like you're doing it to me. پس عیسی داره میگه اگر با شاگردان دیگه اینطوری رفتار کنی، این میمونه که اون رفتار رو داری به من نشون میدی. It's like you're rejecting me. این میمونه که داری من رو رد میکنی. And Jesus says this is very serious. و عیسی داره میگه که این قضیه واقعا جدیه. Look at verse 42. آیه 42 رو ببینیم. و هر که سبب شود یکی از این کوچکان که به من ایمان دارند لغزش خورد، او را بهتر آن می بود که سنگ آسیابی بزرگ بر گردنش بیاویزند و به دریا افکنند. He says if you do this to one of these disciples, if you cause them to stumble, if you hurt them. پس داره میگه که اگر شما چنین کاری رو با یکی از شاگردان انجام بدین، اگر شما اذیتشون کنید یا باعث لغزششون بشین، It would be better for you to be drowned. بهتر برای شما اینه که بخوای غرق بشی توی آب. Jesus takes us disciples seriously. ماها براش جدی هستیم. He is furious when someone is bad to us because we follow him. و براش خیلی مهم هستش و اگر کسی با ما بد رفتار کنه عیسی عصبانی میشه. He loves it when people treat his disciples well because they are his disciples. عیسی دوست داره که وقتی میبینه دیگران شاگردان عیسی رو دوست دارن به این خاطر که پیروان عیسی هستن بهشون محبت میکنن. And he warns them even further in verses 43 to 48. تا آیه 43 و تا 48 رو اگر نگاه کنیم میبینیم حتی باز هم بهشون هشدار میده. اگر دستت تو را میلغزاند آن را قطع کن، زیرا تو را بهتر آن است که علیل به حیات راه یابی تا آنکه با 2 دست به دوزخ روی، به آتشی که هرگز خاموش نمی شود، جایی که کرم آنها نمی میرد و آتش خاموشی نمی پذیرد. و اگر پایت تو را میلغزاند آن را قطع کن، زیرا تو را بهتر آن است که لنگ به حیات راه یابی تا آنکه با 2 پا به دوزخ افکنده شوی، جایی که کرم آنها نمی میرد و آتش خاموشی نمی پذیرد. و اگر چشمت تو را می لغزاند آن را به در آر، زیرا تو را بهتر آن است که با 1 چشم به پادشاهی خدا راه یابی تا آنکه با 2 چشم به دوزخ افکنده شوی، جایی که کرم آنها نمی میرد و آتش خاموشی نمی پذیرد. Very powerful language. حرفایی که اینجا داره میزنه خیلی جدی‌اند. He's using that language of fire and eternal fire to describe that pit outside Jerusalem, the grave. خیلی مهمن این حرفا. داره از حرف وقتی جهنم و اینها میزنه و آتش، داره به اون دره‌ای که در اطراف اورشلیم بود و همیشه آتش روشن بود و چیزها توش نابود میشدن اشاره میکنه. He says if your hand or your foot or your eye causes you to sin, cut them off or pluck them out. داره میگه اگر دستت، اگر چشمت، اگر پات تو رو به گناهی میکشونه، بهتره که اونها رو ببری، اون چشمت از جا در بیاری و بندازیش دور. It's better to be without them and go into eternal life than be with them and go to the grave. بهشون میگه بهتره که یه چشم و یه دست و یه پا نداشته باشی ولی زندگی ابدی رو به دست بیاری تا اینکه اونها رو با خودت داشته باشی ولی وارد قبر بشی و تا ابد بمیری. He's saying if anything is stopping you from following God and causing you to go
to a point where you might fall away from God's salvation, stop it. پس اینجوری داره بهشون میگه اگر هر چیزی تو زندگی شما رو از راه خدا دور میکنه، هر چیزی تو زندگی شما رو وسوسه میکنه که بخوای گناه کنی و بلغزی، جلوش رو بگیر و اون رو کنار بزن. If anything's doing that, get rid of it. هر چیزی تو زندگی اگر جلوتو میگیره، اونو باید از سر رات برداری. And in this context, he's talking about the bad attitude of seeing yourself as more important than others. و اینجا منظورش در رابطه با این خودبینی، اینکه خودت رو مهمتر از دیگران ببینی هستش و داره در رابطه با این موضوع بهشون هشدار میده. He says if someone has this attitude that they think they're more important than others, it's going to take them away from God and take them to eternal death. بهشون داره میگه که اگر کسی چنین رفتاری داشته باشه، خودش رو از باقی آدم‌ها مهمتر بدونه، مثل این میمونه که انگار مرده و یعنی دیگه میمیره، نابود میشه و به سمت خدا نمیره. That's how seriously Jesus takes it. پس اینقدر این موضوع برای عیسی مسیح جدی هستش. He says, you disciples, you see each other as equals and you be the servant of others. داره میگه شما شاگردان همتون با هم برابرید، نباید خودتون از دیگران برتر و مهمتر بدونید. He says that's the only way that leads to eternal life. و میگه که این تنها راه رسیدن به زندگی ابدیه که خودت رو برابر هم دیگه بدونی. And let's just finish off with verses 49 and 50. آیات 49 و 50 رو هم میخونیم که عیسی این تعلیمش رو تموم میکنه. زیرا همه با آتش نمکین خواهند شد. نمک نیکوست، اما اگر خاصیتش را از دست بدهد چگونه میتوان آن را نمکین ساخت؟ زیرا همه با آتش نمکین خواهند شد. نمک نیکوست، اما اگر خاصیتش را از دست بدهد چگونه میتوان آن را نمکین ساخت؟ شما نیز در خود نمک داشته باشید و با یکدیگر در صلح و صفا به سر برید. Now we've seen this symbol before. این نماد رو، چنین چیزی رو قبلا هم دیده بودیم. Jesus uses salt as a symbol of something which acts like salt. عیسی از نمک استفاده میکنه تا به کسی که مثل نمک رفتار میکنه اشاره کنه. It gives things flavor, it preserves things, it makes them clean. یکی نمک باعث میشه که یک چیزی طولانی تر بتونه باقی بمونه، پاک میکنه چیزها رو، یا باعث میشه که طعمدار بشه. Salt is a wonderful good thing. نمک یک چیز فوق‌العاده خوب هستش. But if it loses its ability to do what it's there for, it becomes worthless. ولی اگر نمک خاصیتش رو از دست بده، دیگه به یه چیز بی‌مصرف تبدیل میشه. Likewise, a disciple who is like salt is a good thing. دقیقاً مثل یک شاگرد که اگر مثل نمک باشه خوبه. A disciple who makes things better, who preserves things, they are good. یک شاگردی که باعث میشه چیزها بهتر بشن، باعث میشه که مقاومت چیزها و افراد بیشتر بشه. But if they lose this ability, they're worthless. ولی اگر یه شاگرد اون تواناییش رو از دست بده، به یه چیز بی‌مصرف تبدیل میشه. And again, this is in the context of seeing yourself as more important than others. این موضوع رو در رابطه با اینکه خودمون رو نباید برتر و مهمتر از دیگران بدونیم داره میگه. Jesus says if you have this attitude, you're like salt that's gone bad, you're useless. داره به شاگرداش میگه که اگر شما چنین رفتاری داشته باشین، دقیقاً مثل نمکی هستین که خاصیتش رو از دست داده و بی‌خاصیت شده و بیفایده شده. And that's why he finishes with saying, have salt in yourselves and be at peace with each other. واسه همینه که در نهایت آخرش بهشون میگه که نمک رو در خودتون داشته باشین و با همدیگه در صلح و صفا باشین. So what do we learn about Jesus? چی یاد میگیریم اینجا از عیسی؟ He's very serious about this. عیسی واقعا در مورد این موضوع جدیه. He finds like 3 or 4 different ways of saying the same thing. عیسی اومد یک موضوع مشترک رو به 2 یا 3 مدل مختلف براشون توضیح داد. He uses the example of the little child. اول اومد از یک بچه کوچیک استفاده کرد و اون رو مثال زد. The example of ripping your eye out. بعد در رابطه با اینکه چشمت رو باید از جا در بیاری صحبت کرد. The example of giving a glass of water. در رابطه با اینکه با اهمیت اینکه یک لیوان آب به شاگردان بدین صحبت کرد. The example of salt. در رابطه با نمک صحبت کرد. All different ways of saying the same thing. همه این روش ها رو به کار برد تا همون چیز
یکسان رو توضیح بده، یک تعلیم مشابه رو بهشون بگه. That we should never try and be the most important or think we are. داره بهشون میگه که هیچ وقت نباید خودمون رو برتر از دیگران بدونیم. هیچ وقت نباید فکر کنیم ما از دیگران مهمتریم. Jesus hates that attitude. عیسی از چنین رفتاری متنفره. It leads to death. چنین رفتاری ما رو به مرگ ابدی ختم میکنه. Jesus loves it if we see each other as equals. واقعا عیسی دوست داره که ماها خودمون رو با همدیگه برابر بدونیم And treat each other well. و با همدیگه رفتارمون با همدیگه خوب باشه. Because if we do that, it's like we're treating him well. چون اگر اینطور رفتار کنیم مثل این میمونه که انگار داریم با خود عیسی خوب رفتار میکنیم. So let's do that for Jesus. پس بیاین این کار رو به خاطر عیسی هم که شده انجام بدیم. Thank you. مرسی.